دوستان گرامی، یکی از شگردها و راهکارهایی که میتونه در خلق مدل‌های مختلف لباس بسیار کارا و مؤثر باشه انتقال پنسه. در این مدل شمیزی که به الگو و دوخت اونو براتون تهیه کردم از انتقال پنس استفاده شده است. مدل این لباس آستین کیمونو با این قطعه‌ای که روی سرشانه آویزان شده هستش که پنس زیر سینه رو به داخل حلقه گردن انتقال دادیم. همچنین از یک پیلی دو قلو در روی این حلقه گردن استفاده شده، ضمن اینکه اینجا هم ما یک طرحی روی یقه داریم. مدل این یقه مدلیه که تا حالا کمتر ازش استفاده شده، از کشدوزی با نخ ماسوره استفاده شده و حالت یقه اسکی پیدا کرده. پارچه مورد نیاز برای این مدل شمیز 1 متر و 60 سانت من پارچه لازم داشتم با عرض 150. امیدوارم که مورد استفادهتون قرار بگیره. نظرات و پیشنهادات خودتون رو کامنت بکنید. اگه این مدلم براتون کاربردی بود و خوشتون اومد، لایک هم یادتون نره. ضمناً اگه خواستین آموزش‌های بیشتری رو هم دریافت کنین، میتونین کانال رو سابسکرایب بکنین. برای تهیه الگوی این مدل شمیز احتیاج به الگوی بالاتنه کیمونو قسمت جلو و قسمت پشت داریم. کافیه که شما یک جدول سایز بندی داشته باشین که اندازه های مورد نیاز رو با توجه به سایز خودتون از اون جدول تهیه بکنین. اولین کاری که انجام میدیم از این گوشه لبه کاغذ به اندازه 8 تا 10 سانتی متر داخل میشیم و یک خط مستقیم میکشیم. از این گوشه قسمت بالا به اندازه بلندی بالاتنه جلو یک خط عمود بر این خط اینجا میکشیم. این خط عمود خط کمره. این خط رو تقسیم بر 2 میکنیم. خط عمودم اینجا میکشیم که موازی خط کمره. این خط هم میشه خط سینه. میتونین همان 1/4 دور سینه در نظر بگیرین و از این خط سینه تا این خط گردن تقسیم بر 2 میکنیم و یک خط مستقیم دوباره میکشیم. 1/2 کارور جلو از این گوشه به اندازه 1/6 دور گردن به اضافه 1 سانتی متر و از این گوشه به طرف داخل 1/6 دور گردن به اضافه نیم سانتی متر داخل میشین و حلقه گردن رو رسم میکنیم. از اینجا به اندازه 2 تا 3 سانتی متر پایین بیاین و خط سرشانه رو رسم بکنین. سرشانه رو امتداد میدم و قد آستین رو بهش اضافه میکنم. با استفاده از یک گونیا عمود بر اون یک خط میکشم که این خط میشه مچ آستین. چون اینجا میخوام یه مقدار چین بدم، گشادی هم بهش میدم به اندازه‌ای که مورد نیازه. این قسمت کمر هم به دلخواه خودتون هر چقدر خواستین بالا برین و به این شکلی که میبینید اینو طراحی میکنم. این شد آستین کیمونوم تا روی کمر. قدی که میخوام از کمر به پایین به لباسم اضافه کنم رو هم اضافه میکنم. اگر هم خواستم که در باسن لباس گشادتر باشه، میتونم یه مقدار اینو گشادتر هم بکنم. از همین الگویی که برای قسمت جلو کشیدیم استفاده میکنیم و الگوی قسمت پشت رو هم روی همین الگو میتونیم به دست بیاریم. 2 مورد باید روی این قسمت کار انجام بدیم. به اندازه 3 سانتی متر که از اینجا پایین بیایم، همان 1/6 دور گردن به اضافه 1 سانتی متری که برای جلو در نظر گرفتیم در نظر میگیریم و هلال حلقه گردن پشت رو هم میکشیم. و تغییر دیگه ای هم که باید روی این الگو برای قسمت پشت بدم اینه که در کیمونو این خط سرشانه و آستین 1 سانتی متر کمتره از الگوی قسمت پشت، اما برای الگوی پشت موقعی که رولت کردم 1 سانتی متر به این سرشانه اضافه میکنم. الگوی قسمت پشت رو رولت کردم که همون حالت کیمونو رو داره، به همون اندازه قسمت جلو، فقط در اینجا 1 سانتی متر بیشتر شده. روی الگوی قسمت جلو باید یک سری تغییر ایجاد کنیم. از این خط کمر الگو رو جدا می کنم. 1/2 فاصله سینه، بستگی به سایز خودتون، بین 9 تا 10 سانتی متر میشه. اینو علامت میزنم. یک خط مستقیم میکشم
به بلندی نوک سینه. یک پنس 5 سانتی متری اینجا میگیریم، 2.5 سانت این طرف خط، 2.5 سانت طرف بعدی خط. این پنس رو به خاطر این میگیرم که میخوام داخل حلقه گردن اوازمان‌های داده بشه. حلقه گردن رو تقسیم بر 3 علامت میزنم و این علامت‌هایی رو که زدم به نوک سینه وصل میکنم. برای انتقال پنس اینا رو باز میکنم. این پنس رو هم اگه باز کنم، موقعی که این پنس رو میبندم منتقل شد به داخل حلقه گردن و حلقه گردن اوازمان های اینجا خورد که این اوازمان ها رو من بعداً به عنوان همون پیلی های کوچیکی که روی حلقه گردن داشتم ازش استفاده میکنم. چون اینجا میتونیم لقی داشته باشیم در این قسمت به اندازه حدودی 1 سانتی متر میتونیم اینجا لقی بگیریم. موقعی که این پیلی ها رو میبندم میتونم این 1 سانت رو به این فاصله ها اضافه بکنم. اما این 8 سانتی متری که اینجا در این قسمت جلو ما داشتیم، از این 8 سانتی متر هم به عنوان یک پیلی 2 قلو در وسط حلقه گردن استفاده می‌کنیم. و تغییری هم که باید روی این بدیم، در این قسمت داخلی پیلی حالت هفتی شکلی ما اینجا روی حلقه گردن داشتیم. اینو به این شکلی که می‌بینید من اگه قیچی کنم همون حالت رو پیدا میکنه. کمر به پایین رو دوباره سر جاش میذارم. اگه خواستیم در این قسمت کمر همین پنس رو گرفته باشین، میتونین اینو به حالت اوریب تا روی خط باسن امتداد بدین و اینو حذف بکنین. اگر نه خواستیم که این گشادی رو داشته باشین، اینو اضافه کنین. از این خط وسط میذارم روی دلای بسته پارچه. قسمت پشتم از خط وسط پشت میذارم روی دلای باز پارچه. الگوها را اینجوری به صورت سر و ته میذاریم روی پارچه به شرط اینکه پارچه خواب یا راه نداشته باشه. برای طرح وسط حلقه گردن جلو سجاف همراه بالای چسبی آماده کرده و دوخت میزنیم. این گوشه باید چرت بخوره. برمیگردانیم و اونو اتو میزنیم. پیلی خط وسط جلو رو روی اون در 2 طرف به اندازه 3 سانتی متر تا میزنیم تا در وسط حلقه گردن بالاتنه جلو یک پیلی 2 قلوی 3 سانتی متری تشکیل بشه و اونو کوک میزنیم. در ادامه کوک ها پیلی های روی حلقه گردن را هم تا زده اونا را هم کوک میزنیم. به طور موقت گوشه پیلی های 2 قلو را به هم کوک میزنیم. در نهایت یک خط دوخت روی حلقه گردن جلو انجام میدیم. به اندازه 8 تا 10 سانتی متر از خط وسط پشت روی حلقه گردن پشت پایین میایم. دوخت خط وسط پشت رو انجام میدیم. خط دوخت سرشانه و آستین رو هم انجام میدیم.
عمود بر خط سرشانه ها بعد از 11 سانتی متر برای وصل کردن قطعه تزئینی روی سرشانه، اونها رو هم با خطوط قبلا مشخص کرده ایم. این همان خط جای دوخت است که 11 سانتی متر از سرشانه و حدود 25 تا 30 سانتی متر قد این خطه. این خطوط رو کوک میزنیم تا روی لایه اصلی شومیز جای دوخت مشخص باشه. این همان قطعه‌ای که قرار روی خط سرشانه دوخته بشه تا روی سرشانه و بازوهای شومیز حالت آویزان داشته باشه. وسط اینو به دست میاریم و روی خط سرشانه منطبق میکنیم با استفاده از خطوط کوکی که به عنوان راهنما داریم ازشون استفاده میکنیم. دوخت این قطعه رو انجام میدیم. در آخر کوک هایی که زده بودیم رو بیرون میکشیم. خط پهلوها را هم میدوزیم. یقه این شومیز حالت یقه اسکی داره. به اندازه 1.5 برابر دور حلقه گردن و به عرض 12 تا 15 سانتی متر پارچه لازم داریم که به فاصله های 1 تا 1.5 سانتی متری روی اونها دوخت کش ماسوره انجام میدیم. با استفاده از یک سوزن درشت دوخت قیتانی به این شکلی که میبینید میدوزیم و از اون به عنوان بندینک برای قسمت پشت گردن شومیز استفاده میکنیم که مابین دو لای یقه اسکی قرار میگیره.
حالا باید یقه اسکی به دور تا دور حلقه گردن لباس دوخته بشه که بهتره ابتدا در روی وسط حلقه گردن و سرشانه ها اونو به شمیز سنجاق بکنیم و بعد کار دوخت رو انجام بدیم. برای مچ آستین به پهنای دلخواه پارچه رو دولا می کنیم. از کش 1 سانتی برای کشدوزی استفاده می کنیم. 2 قطعه کش 1 سانتی به اندازه دور مچ لباس لازم داریم. به روشی که می بینید کش ها را دولا کرده و روی درز دوخت مچ آنها را می دوزیم. سپس پارچه را از لای کش ها رد می کنیم و پارچه دولا شده را در 2 محل دوخت می زنیم. 1 بار روی دلای باز دور مچی و 1 بار هم مابین 2 کش 1 سانتی که داخل مچی داریم. این هم مچ کشدوزی شده که به مچ آستین شمیز دوخته میشه.